میشه قاچاق رو اقتصادی نگاه کرد؟ میشه کارتل‌های مواد مخدر رو مثل شرکت‌های بزرگ دید؟ شرکت‌های بزرگ که کسب و کارهای بزرگ دارن، میشه اونطوری دیدشون؟ از قرار معلوم نه تنها میشه و خیلی هم بامزه است و خیلی هم آموزنده است، بلکه اصلا انگار راه درستش اینه. توی این ویدیو درباره این صحبت میکنیم، درباره شباهت کارتل‌های مواد مخدر و قاچاقچی‌ها به شرکت‌های بزرگ صحبت میکنیم، هم چند تا مثال میزنیم، هم یه خورده موضوع رو توضیح میدیم، هم آخرش یه جمع‌بندی میکنیم که راهیه برای اینکه بعداً بتونیم بیشتر و عمیق‌تر وارد این صحبت بشیم. من علی بندری هستم و این کانال یوتیوب بی پلاس. اداره آمار بریتانیا که یه جاییه که آمار بیکاری و آمار نرخ تورم و اینجور چیزا رو در میاره سالیانه، از سال 2013 آمده داره در کنار اقتصاد رسمی و اقتصاد روزمینی و اینها، اقتصاد زیرزمینی رو هم اندازه میگیره. حجم اقتصاد زیرزمینی رو هم در بریتانیا اندازه میگیره. بازار کوچیکی هم نیست. اقتصاد مواد مخدر سال 2013 7 میلیارد و 400 میلیون دلار سهم داشت توی جی دی پی در بریتانیا، تقریباً به اندازه یه مقدار بیشتر از صنعت تبلیغات، کل صنعت تبلیغات. تجارت زیرزمینی بزرگ دیگه تجارت سکس، پراستیتیوشن، خرید و فروش خدمات جنسیه. اون اندازش از اینم بزرگتر بود، 8 میلیارد و 900 میلیون دلار بود. رو هم دیگه که جمع بزنی، سکس و مواد مخدر اندازشون از یه بخشی مثل کشاورزی بزرگتره در بریتانیا و این یه بخشی بود در اقتصاد زیرزمینی که قبلا در آمار نمی آمد. اینه که اینا از 2013 شروع کردن اون رو هم اندازه گرفتن. اندازه گرفتنش هم یه مقدار کار بامزه‌ای میشه، یه خورده عجیب غریب میشه، به خاطر اینکه باید بشینن تخمین بزنن دیگه. مثلا باید بشینن بگن که این جایی که ماریجوانا داره میکاره انقدر هزینه برقشه، اینو کم میکنیم ازش. یا اونایی که مثلا اونجا خرید سرویس های جنسی دارن، مصرف مثلا کاندومشون انقدر، اینو کم میکنیم از درآمدشون برای اینکه اندازه بازارشون و سودشون و اینا رو در بیاریم. ولی اصل قصه اینه که اینا مشارکت دارن در جی دی پی، مشارکتشون هم اینطوری که دیدیم کوچیک نیست. بازار زیرزمینی. این یکی از کارهایی بود که کشورها کردن وقتی شروع کردن به بازارهای غیرقانونی و زیرزمینی همون طوری نگاه کنن که به بازارهای قانونی و روزمینی نگاه میکنن، از نظر آمار، از نظر تحلیل، برای اینکه بیشتر و بهتر بفهمنشون. الان همه کشورهای اتحادیه اروپا این تجارت‌های زیرزمینی رو، هم مواد مخدر و هم سکس و هم نرم افزارهای دزدی رو، فیلم‌های دزدی رو، اینا رو همه رو تو حساب کتابشون میارن. این تغییر بزرگیه، چون تا قبل از اون همیشه درباره اینجور چیزا وقتی صحبت میشد با ادبیات جنگ و مبارزه صحبت میشد. مبارزه با مواد مخدر بود. The war on drugs بود. الان اما نگاه انگار فرق کرده. قصه اینه که اول بفهمیمش به عنوان یه سازوکار اقتصادی، بفهمیم چطوری کار میکنه، بعدم به عنوان یه بنگاه اقتصادی بریم باهاش مقابله کنیم. همون چیزی رو فشار بدیم که وقتی میخوایم با یه بنگاه اقتصادی مقابله کنیم فشار میدیم، نه طوری که مثلا لشکرکشی میکنیم به یه کشور دیگری وقتی میخوایم بجنگیم. ادبیات رو وقتی عوض میکنی، استراتژی مقابله باهاش هم نتیجتا میتونه عوض بشه. وقتی شما اینو نگاه کنی که یه بیزنسیه، خب هدفت رو میذاری چی؟ هدفت میذاری که این بازار رو کوچیکش کنی، بیزنس رو کوچیکش کنی. چطوری؟ همونطوری که با بیزنس‌های دیگه برخورد میکنی، بری ببینی این بیزنس چیه که بزرگه، کجاهاشه که بزرگه، چطوری میشه کوچیکش کرد، استراتژی‌ها و سیاست‌گذاری‌های اونطوری انجام بدی. این حرفا رو ما داریم از کجا میگیم؟ از کتاب نارکونومیکس، چطوری یک کارتل مواد مخدر رو اداره کنیم، نوشته آقای تام وین رایت. ایشون نویسنده است، خبرنگار اقتصادی هم هست. نگاهش هم به کارتلا و صنعت مواد مخدر واقعا یک نگاه بیزنسی بوده، تحلیل اقتصادی کرده. کتابش بسیار کتاب آموزنده، خوندنش هم خیلی جذابه. کلی با آدم قصه و حکایت میده که میتونه این ور اون ور بشینه تعریف کنه و ذهن آدمای دیگر رو عوض کنه، چیزایی که میچسبه تو ذهن، چون واقعا نگاه تازه‌ای داره توش. کتاب نارکونومیکس که ما در اپیزود 13 پادکست بی پلاس خلاصش رو تعریف کردیم. حالا حرف میشه این که اگر ما بیایم کارتل‌های مواد مخدر و قاچاقچی‌های بزرگ و اینا رو واقعا به عنوان کسب و کار بهشون نگاه کنیم، چی عوض میشه؟ در سیاست‌گذاری ما چی تغییر خواهد کرد؟ کتاب میگه که ما در مقابله با مواد مخدر چند تا خطای بزرگ داریم در سیاست‌گذاری
که اینا به خاطر همین عینک غلطمونه. به اینا اگر با این عینک بیزنسی نگاه کنیم اینا رو کلا توشون بازنگری خواهیم کرد. نمونهش چیه؟ یه نمونهش اینه که ما تمرکز خیلی زیادی داریم روی تأمین، روی ساپلای. و کجا هم داریم؟ در سررشته ساپلای، اون جای اول زنجیره تأمین، اون جایی که دارن مثلا خشخاش میکارن، اون جایی که دارن گیاه کوکا میکارن، اونایی که برگای گیاه کوکا رو دارن که بعداً میخواد ازش کوکائین گرفته بشه. میگه تمرکز زیادی رو سیاستگزار ما و دولت ما میگذاره روی اینکه اونجا رو ببنده و اونجا رو کنترل کنه و اینطوری میخواد بازار مواد مخدر رو کنترل کنه. ولی چی؟ این کار غلطه. چرا غلطه؟ یکی به خاطر اینکه کارتلا زورشون زیاده. مثلا والمارت کتاب مثال میزنه، مثل یه فروشگاه بزرگ که کلی تأمین کننده داره، میگه آقا من این جنس رو از شما میخرم به قیمت $5، میخوای بفروش، اگه نمیخوای من میرم از یکی دیگه میخرم به قیمت $5، ولی قیمتی که من میخرم اینه، حالا تو برو یه کاری کن که اینو به زیر این قیمت در بیاری که بتونی سود کنی و من بفروشی دیگه. ولی قدرت کارتل در برابر قدرت تامین کنندش خیلی زیاده. به همین خاطر اینکه شما بری با کلی هزینه سمپاشی کنی، مثلا این اونجایی که مزارعی رو که برگ گیاه کوکا توش به عمل میارن اینا، برای اینکه کلی از بین ببری که هزینه برگا رو واسه اینا ببری بالا، این خیلی جواب نمیده، چون کارتل فشار میاره به مزرعه و همون قیمتی که میخواد بخره میخره. این یه نکته. نکته دیگه چیه؟ نکته دیگه اون چیزیه که شما وقتی بیزنسی نگاه کنی خیلی برات واضح میشه، وقتی به اقتصاد کارتل نگاه کنی خیلی واضح میشه. یه باندل برگ کوکا رو میگه که اینا میخرن مثلا چند صد دلار، بگو $200 $300 از مزرعه در کلمبیا. با این 1 کیلو کوکائین درست میکنن. 1 کیلو کوکائین کف خیابون مثلا شیکاگو قیمتش میشه چقدر؟ میشه $100,000. $100,000 در برابر $300 $200. شما خیلی که فشار بیاری سر زنجیره تأمین به اون ساپلایر، به اون تأمین کننده برگای کوکا، اون قیمت مثلا $200-300 رو میخوای 2 برابر کنی دیگه، نه میخوای 3 برابر کنی دیگه، میخواد بشه $1,000، میخواد بشه بگو $3,000، گم توی $100,000. انقدر هزینه اون مواد اولیه پایینه، اونجایی که شما داری فشار میاری، سیاستهای تو داره فشار میاره، میگم به مزرعه دیگه، انقدر سهم اون هزینه مواد اولیه‌ای که تو مزرعه داره تولید میشه پایینه در قیمت نهایی که جنس میرسه دست مصرف کننده، که واقعا بیشترین تلاش شما اونجا کمترین اثری توی بازار نشون نمیده. اصلا مصرف کننده اینجا ممکنه نبینه اون تغییر قیمت رو، انقدر که گمه. پس اینم یه دلیل دیگه. ولی شما اینا رو نمیدونی و ادامه میدی به فشار آوردن روی مزرعه، به خاطر اینکه به عنوان مبارزه داری نگاه میکنی، میگی من باید برم پشت جبهه اینا رو بزنم. فکر نمی‌کنی یه بیزنسه، شما به اونجا فشار بیاری تاش روی محصول خروجی اثری نداره. بعد تازه مواد مخدر از نظر اقتصادی میگن الاستیک نیست، یعنی قیمتش اگه بره بالا تقاضاش یهو نمیفته خیلی پایین، خیلی الاستیسیته کمی داره. دونه دونه مطالعه کردن، یه خود البته مطالعهش سخته به خاطر اینکه عدد و ارقامش دقیق نیست، روزمینی نیست، ولی مطالعه‌ای که کردن نشون میده که واقعا اثرش کمه. شما حالا قیمت رو هر چقدر ببری بالا، اونی که باید بکشی میکشه، گرونتر میخره میکشه، اگه اونو نخره اصلا میره یه چیز دیگه میخره میکشه. شما که هدفت کلا این نبوده که بازار کوکائین رو مثلا کوچیک کنی، که شما می‌خواستی مصرف مواد مخدر رو بیاری پایین دیگه. تازه ضرر هم داره این کار، به خاطر اینکه اگر هم بتونی قیمت رو یه مقدار ببری بالا، تهش چیکار کردی؟ تهش اومدی این بازار رو یه مقدار بزرگ کردی. چون شما استراتژی تو از اول برای مبارزه و جنگ گذاشتی، حواست نیست بابا داری با یه بیزنس مبارزه میکنی. با بیزنس مبارزه میکنی، هدفت باید چی باشه؟ هدفت باید این باشه که بازارشو کوچیک کنم. چیکار کنم که این اقتصاد کلا کوچیک‌تر بشه؟ با این کاری که کردی قیمت رو خورده بردی بالا، اقتصادشون رو کلا بزرگتر کردی. پس چیکار کنیم اگه این کارو نکنیم؟ کتاب میگه به جای اینکه به تأمین نگاه کنی، به عرضه نگاه کنی و اونم بری اول زنجیره تأمین اونجا بخوای فشار بیاری که گفتیم کم اثره، بیا به تقاضا نگاه کن. ببین تقاضا چطوری رفته بالا و چرا بالاست و اونو سعی کن بیاری پایین، با کمپینای سلامت عمومی، با برنامه‌های بازپروری بهتر، با تفریحات و اوقات فراغت و ورزش و امکانات و اینا برای جوان‌ها. اینطوری تقاضا رو بیاری پایین، تأمین کننده ها و کارتلا برای اینکه بتونن بیزنس خودشون رو حفظ کنن، قیمت هم ممکنه مجبورشن بیارن پایین، قیمت رو بیارن پایین
و اینطوری خب اقتصادشون کوچیک‌تر میشه، بازارشون کوچیک‌تر میشه، درآمدشون کمتر میشه، ممکنه از سودشون مجبور بشن بزنن. همه اینا باعث میشه که شما به هدفت برسی اگر هدفت رو از اول اقتصادی تعریف کرده باشی که چی باشه؟ کوچیک کردن بازار مثلا اقتصاد مواد مخدر باشه به جای مبارزه و جنگ با مواد مخدر. جالبه واقعا کتاب چند تا نکته اینطوری داره که میشه ازش در آورد، مثالای بامزه‌ای هم داره، من سعی میکنم توی بقیه ویدیوها هم بگم. این ولی مقدمش بود. مغز حرف چیه؟ یه جنبندی بکنیم. اصل حرفی که داری میزنه چیه؟ مغز حرف اینه که ما یه علت این که سیاست گذاریمون در برابر مواد مخدر به نتیجه نمیرسه شاید اینه که به جای اینکه مثل یه بیزنس بهش نگاه کنیم داریم باهاش میجنگیم و مبارزه میکنیم و استراتژی جنگی و حمله و اینها میگذاریم، در حالی که این در ذات خودش یه کسب و کار خیلی بزرگه و کتاب یه بخش زیادی از کتاب در واقع تلاشش اینه که به ما نشون بده که همین چیزایی که تو بیزنس میبینی، همین سود و همین ساپلای چین و همین پی آر و همین تبلیغات و همین مدیریت منابع انسانی و همین دایورسیفای کردن و تنوع ایجاد کردن در سبد و همه اینها رو شما میتونی ردش رو در کسب و کار مواد مخدر و قاچاق و اینا هم ببینی. وقتی که اینا رو با این عینک ببینی، با این ادبیات بررسی کنی، اون وقت سیاست گذاریت هم سیاست گذاریاییه که قبلا جای دیگه تمرین کردی و جوابشو گرفتی، همین که ادبیات برخوردت باهاش اصلا متفاوت میشه. میری دنبال این که این اقتصاد رو کوچیک کنی، این بیزنس رو کوچیک کنی، حاشیه سود کسایی رو که توش فعال هستن کوچیک کنی، ریسکشون رو ببری بالا. اینطوری اون وقت ممکنه که توفیق بیشتری هم داشته باشی. مفصلتر و کاملتر این حرف در کتاب نارکونومیکس هست. خلاصه نارکونومیکس رو ما توی اپیزود 13 بی پلاس تعریف کردیم. اگر این جالب بود براتون اونجا رو گوش بدین. اگر هم شما هم مثل من از این نکته‌ای که تو این ویدیو گفتم یه چیزی یاد گرفتین و براتون جالب بود، کامنت بذارید بگید که من بدونم بازم درباره نکات اینطوری که توی این کتاب هست ویدیو درست کنم و براتون تعریف کنم. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس.